ببین با من کلکل نکن، چون من حوصله‌ام، من فرار میکنم ولی منم که تو رو میزنم. بچا امروز قراره با یکی از سلاح‌های فوق‌العاده خفن اینجا یعنی بوشریکن آشنا بشیم. اگر دوست دارین آموزش پرتاب یاد بگیرین تا آخر ویدیو ببینید. بریم برای ادامه ویدیو. سلام دوستان، خسته نباشین. سنسی سعیدی هستم. اومدیم با یه ویدیو خفن دیگه. بچا امروز می‌خوایم با بوشریکن کار کنیم. بوشریکن یکی از سلاح‌های خفن نینجاه و جو سلاح مخفی هم حساب میشه که اصلا همون جوری که اول ویدیو دیدیم مشخص نیست و راحت ما میتونیم ازش استفاده کنیم. حالا بچا طرز استفادهش چجوریه؟ اول بگم من چون حریف آدم می‌خواستیم می‌ذاشتیم خطرناک بود دیگه، من این شد حریف تمرینی ما، سیل ما شد حریف تمرینی ما. می‌خوایم از طریق این امروز آموزش بدیم. خب بچا من بوشریکن رو خوب دقت کنیم بچا بهش. دو طرف بوشریکن بچا تیزه. حالا بوشریکن هم هست که یه طرف فقط باشه، اما بوشریکن به صورت عادیش دو طرفش تیزه و برای برخوردهای نزدیک، درگیری‌های نزدیک ازش استفاده میشه و فوق‌العاده کاربردی. حالا بچا نحوی پرتابش چجوریه؟ من پرتاب ساده و اولیه‌ش رو بچا بهتون میگم، اما جزئی که از سلاحایی که فوق‌العاده نیاز داره به قلق‌گیری. فوق‌العاده نیاز داره به قلق‌گیری. من پرتاب تازه انجام دادم از پایین بود، اما پرتاب ابتدایی و اولیه‌اش رو بچا انجام می‌خوایم بدیم. به این حالت بوشریکن تو دستتون نگه می‌دارین، به این حالت نگه می‌دارین. از این زاویه بچا دقت کنین. یه لحظه حالا بچا گفتیم گرفتیم، روبروی سیم وای میسیم بچا، با تمام قدرتمون پرتابمون انجام میدیم. حالا پرتاب بچا به این حالت انجام دادیم و خیلی راحت و ساده بوشریکن داخل سیبل ما قرار گرفت. پس حالت اولیه پرتاب بچا به این حالت و پرتاب به صورت مستقیم. اما مدل‌های پرتاب دیگه هم داریم بچا که در ادامه بهتون میگیم. بریم یه مدل دیگه بهتون آموزش بدیم. خب بچا مدل دوم پرتاب چه بچا؟ پرتاب قوس داره. پرتاب قوس دار که این حالت قرار میگیریم بچا و دست از بالا به سمت پایین حرکت میکنه، از بالا به سمت پایین حرکت میکنه. خیلی ساده و راحت به این حالت بچا ضربه میزنیم و بوشریکن داخل سیبل ما قرار میگیره. این هم میشه مدل دوم پرتاب بچا. حالا یه نکته که خیلی مهم است بچا، مدل‌های مختلف زیاده. یعنی مدل میتونیم از اینجا پرتاب کنیم با پا ضربه بزنیم، میتونیم از همینجا با دست فقط ما ضربه بزنیم. این مدل‌ها هست، از اینا میتونیم استفاده کنیم. اما میخوام یه نکته خیلی مهم بگم که چجوری تو شرایط مخفی استفاده کنیم، بعد میریم سراغ بقیه مدل‌ها. بریم بچا ادامه ویدیو. خب بچا نکته مهم چیه بچا؟ نکته مهم که گفتم استفاده مخفی ازشه. چجوری؟ این هم یه مدلای استفاده از بوشریکن میشه. بوشریکن داخل یکی از دستای من قرار گرفته، هیچ کسی هم اطلاع نداره و یه نفر میخواد به من گیر بده. این سیبل میشه کسی که میخواد به من گیر بده، بی‌دلیل میخواد اذیت کنه، من کاری باشون ندارم. وای میسم روبروش گارد میگیرم برای مبارزه، اما حین مبارزه خیلی ساده و راحت از بوشریکن برای ضربه زدن بهش استفاده میکنم. اصلا چون بوشریکن جزئی که از سلاحایی که فوق العاده میتونه خفن باشه و فوق العاده میتونه مفید باشه اگر کسی طرز استفادهشو کاملا بلد باشه. تا این قسمت بچا اگر ویدیو رو دیدین بریم یه نکته دیگه هست که در ادامه ویدیو بهتون میگم. کیف کنین بچا. بوشریکن جو سلاح خوبه. بچا بوشریکن خیلی مدل‌های مختلف و پرتاب‌های مختلف داره، اما این نکته هم که من بهتون گفتم حالا آموزشو بعداً بهتون میگم. من فقط می‌خواستم بگم که حتی حین مبارزه شما میتونید از بوشریکن استفاده کنید. نکته پرتابش و نحوی پرتابش من بعداً بهتون میگم. اما یه چیزی که هست، لطفاً از ویدیوها حمایت کنید. اگر حمایت شما از ویدیو زیاد باشه قطعاً انگیزه ما برای فعالیت بیشتر میشه. این بخش رو میخوام بذارم برای بخش دوم آموزش بوشریکن، یعنی تو یه ویدیو جداگانه میخوام براتون بذارم. اما شرط اینه که اگر حمایت کنید که ویدیوی الانمون بیشتر از 2000 بازدید بخوره، ویدیوی بعدی مدل‌های مخفی و خفن برای پرتاب بوشریکن، یکی این مدل که بهتون گفتم که داخل مشتمون قرار میگیره، یکی دیگه از اینجا وایسادی از بالا پرتاب میکنی با این دست میزنی زیرش. خیلی ساده و راحت از بوشریکن میتونی از این مدل‌ها استفاده کنی، مدل‌هایی که اصلا کسی انتظارش نداره که بخواد سمتش بوشریکن پرتاب شه. پس حتما حمایت کنی. حمایت شما بیشتر انگیزه رو به ما میده. فعالیت ما تو کانال به خاطر شما عزیزانه. پس اگر لطف کردین تا اینجا ویدیو دیدین لطفاً لایک رو حتما بزنید و حمایت کنید. خیلی خیلی دوستون داریم. اگر نکته سوالی چیزی بود تو کامنت ها برامون بگید. امیدوارم از ویدیو هم راضی باشین. موفق و پیروز باشین. خیلی دوستون داریم.